نجیب بارور میگه لهجه ام دری دری اما زبانم پارسی است. روح من شهنامه است و جسم و جانم پارسی است. لهجه ام دری دری اما زبانم پارسی است. روح من شهنامه است و جسم و جانم پارسی است. از تبار رستم و از زادگاه آرشم، از تبار رستم و از زادگاه آرشم، تیره هایم واژگان است و کمانم پارسی است. این زبان واحد این پهنای فرهنگ سترگ، این زبان واحد این پهنای فرهنگ سترگ، گنگ اگر من خواب دیدم ترجمانم پارسی است. این زبان رودکی و مولوی و حافظ است، این زبان رودکی و مولوی و حافظ است. این جنون عشق در خون رگانم پارسی است. مولوی وار دوست دارم این زبان شمس را، مولوی وار دوست دارم این زبان شمس را. این زبان شعر و منطق در دهانم پارسی است. هر کجا در من نهال دوستی بنشانده اند، هر کجا در من نهال دوستی بنشانده اند. باغ صلح و آشتی ام باغبانم پارسی